و گرامی تلویزیون اندیشه. درود فراوان بر شما. کوروش عرفانی هستم به همراه همکار عزیزم جناب دکتر بیژن افتخاری در تلویزیون اندیشه. برنامه خاصی رو تحت عنوان برنامه ویژه تقدیمتون میکنیم و اجازه بدید آغاز بکنیم با درودی گرم خدمت جناب افتخاری عزیز. درود بر شما جناب دکتر عرفانی عزیز، خسته نباشید. عرض ادب و احترام خدمت شما بینندگان عزیز تلویزیون اندیشه در سراسر جهان. بسگذارم جناب افتخاری، اجازه بدید من یه توضیح در مورد این برنامه بدم که در نظر داریم از این پس زمانی که موضوعات خاصی به وجود میاد که نیازمند این هستش که یک برنامه فوق‌العاده اجرا بشه در بیرون از اون چیزی که به طور معمول در طول روزهای هفته ارائه میشه، اون رو در قالب این برنامه به عنوان برنامه ویژه تقدیمتون بکنیم و از امروز اولین برنامه رو میخوایم به شما عزیزان ارائه بدیم درباره اسناد و مدارکی که انتشار یافته از درون در واقع میشه گفت دستگاه های حکومتی جمهوری اسلامی و به نظر میرسه جناب افتخاری عزیز که نخستین منبعی که این رو منتشر کرده، اگر همکارانم بتونن اسلاید ها رو نمایش بدن، خبرگزاری موج سبز هستش که این رو به اصطلاح ارائه داده. بنابراین ما از حیث امانتداری در واقع منبع این اسناد و مدارک سری رو که منتشر شده خدمت شما ارائه میدیم و بعد میپردازیم به جزئیاتش. و اما این مدارک برمیگرده به در واقع سه تا مدرک مهم که من به همراه همکار عزیزم جناب دکتر بیژن افتخاری کارشناس اقتصادی قرار هست اون رو باز بکنیم. جناب افتخاری، اولین مدرک برمیگرده به سندی از بانک مرکزی جمهوری اسلامی که نکات بسیار فراوانی رو در بر داره. اگر همکارمون بتونه، بله، این گزارش هستش که گزارش بانک مرکزی در یه چیزی حدود 7 تا 8 صفحه منتشر شده و در برگیرنده نکات بسیار مهمی هستش که به نظر میرسه جناب افتخاری حالت در واقع یک گزارش به اصطلاح نسبتاً جامع اما در این حال خلاصه شده رو داره. بله، بله. که برای نهادهای اصلی تصمیم گیری نظام ارائه شده و ما این رو امروز مبنا قرار میدیم برای اینکه از این گزارش بریم بر روی گزارش دیگری که مربوط میشه به شورای عالی امنیت ملی. اما پیش از اینکه به این گزارش شورای عالی امنیت ملی نگاه بکنیم، از شما تقاضا میکنم جناب افتخاری، چون این به اصطلاح گزارش بانک مرکزی خیلی مفصل هستش، اگر نکات مهمی در اون هست بفرمایید تا به جنبندی اون توسط این به اصطلاح کاری که توسط شورای عالی امنیت ملی انجام شده بپردازیم. بله جناب افتخاری، ملاحظه فرمایید که در تاریخ 14 فروردین، یک روز بعد از 13 بدر، بله، بانک مرکزی یک گزارشی تهیه کرده برای شورای عالی امنیت کشور. پس ببینید وقتی بحث شورای عالی امنیت کشور میاد، بله، این گزارش گزارشی است که به امنیت کشور مربوط میشه. بله. اگرچه گزارش اقتصادی است اما به امنیت کشور. خصلت محرمانه اش هم احتمالاً از همین نشه. بله. این گزارش در 8 صفحه است که حالا ما توضیح خواهیم داد چرا معتقدیم که این اسناد و مدارک قلابی نیست، بله، بلکه واقعیه. توضیح خواهیم داد، ما خودمون راجع به این تحقیق کردیم، بله، و به این نتیجه رسیدیم و به این دلیل به خودمون اجازه دادیم که در تلویزیون اندیشه این رو مطرح کنیم. این گزارش ابتدا توسط بانک مرکزی تهیه شده، گزارش مفصلی بوده که خلاصش رو در اختیار شورای عالی امنیت کشور قرار دادن، بله، و در اون به مشکلات اقتصادی اشاره میکنه. در این گزارش در صفحه اول مشکلات بخش بانکداری اقتصاد کشور رو مطرح میکنه، بله، که بسیار جالبه اگر همکار ما بتونن صفحه اول این گزارش رو که همون خط اول از بخش بانکداری رو نشون بدن، در مورد بانک ها اعلام میکنه که در حال حاضر بانک ها عملا ورشکستن. فقط 50,000 میلیارد تومان بدهی در اصل بدهی هایی است که به دستور دولت بانک ها
پرداخت کردن و امروز قابل برگشت بهشون نیست. در بخش دیگری هم میگه 75 هزار میلیارد تومان دیگه هم پول دادن به مردم که اونم قابل برگشت نیست. عملا میگه اگر بانک مرکزی اعتبار و پول در اختیار بانک قرار نده، بانک در حال ورشکستگی خواهم. این صفحه یه رقمی که در همین صفحه اول خیلی چشم رو جلب میکنه جناب افتخاری، 34 میلیون نفر بدهکار هستن به بانک‌های گرفت. یعنی عملا جناب افغانی از هر دو نفر ایرانی یک نفر به بانک‌ها بدهکاره. حالا اگه بچه‌های زیر 15 سال رو حذف کنی تقریبا همه بدهکارن به بانک‌ها. و جالبه میگه که این در حالی است که 34 میلیون نفر به بانک‌ها بدهکار هستن که اکثریت آنها توانایی بازپرداخت آن را ندارن. خب این در مورد در صفحه دو میپردازه به اگر امکانش باشه عدم دسترسی به ذخایر ارزی و کمبود شدید ارز. در بخش سه میپردازه عدم توانایی در تامین کالاهای اساسی. بله، کالاهای ضروری. چهار، کاهش پیش رو ارزش ریال، یعنی سقوط ارزش. بله. پنج، خیلی جالبه، کمبود مواد اولیه برای چاپ اسکناس که معتقده خودش باعث کمبود نقدینگی میشه. بله. تشدید تحریم ها و محدودیت های فعالیت های پولی. بله. و دو بخش خیلی جالبتر، جهش نرخ تورم. اجازه بفرمایید این بخش رو به دلیل جالب بودنش من بخونم. میگه طبق ارزیابی انجام گرفته توسط اداره بررسی ها و سیاست های اقتصادی بانک در 20 شهر بزرگ کشور، نرخ تورم در سال گذشته یعنی سال 1391 85.4% است، در حالی که نرخ رسمی که اعلام میکردن به طور معمول 31% بود. 85.5% خودش اعلام میکنه. بعد مثال هم میزنه که طبق این ارزیابی بیشترین افزایش قیمت در زمینه مواد غذایی بوده، به این ترتیب که قیمت 1 کیلو گوشت از 12,000 تومان به 20,000 تومان در سال 91 و قیمت 1 لیتر روغن که من استنباطم اینه روغن خوراکی باشه از 1,400 تومان به 3,600 تومان افزایش یافته. بعد از اون جالبتر در مورد نرخ بیکاری. تحت عنوان جهش نرخ بیکاری میگه طبق بررسی اداره بررسی ها و سیاست های اقتصادی، نرخ بیکاری در کشور 25.4% است، یعنی از هر 4 نفر یه نفر بیکار، در حالی که خودشون نرخ رو 13% اعلام میکنه. بله. این در حالی است که در نزد سنین 15 الی 29 سال و در نزد فارغ التحصیلان دانشگاه ها این نرخ به 38.8% میرسه. تقریبا 40%. از هر 10 نفر 4 نفر در این سن و در افراد فارغ التحصیل دانشگاه بیکار هستن. بنابراین نرخ تورم برخلاف تمام دروغهایی که میگن، در واقع به مسئولی نظام اطلاع میدن آقا نزدیک 85% نرخ تورمه و نرخ بیکاری هم نزدیک به 25% و در نزد جوانان نزدیک به 40%. بله. بعد موارد دیگه که مطرح میکنه، یکی عدم موفقیت در فرایند خصوصی سازی. قرار بود دولت یه سری مؤسسات دولتی رو به بخش خصوصی بفروشه که خیلی با خجالت دارن اعلام میکنن که در از تو خودمون خرید فروش کردیم. بله. پولی دست دولت نیامده. ورشکستگی شرکت های مطرح، زنگ خطری که داره میاره، میگه افزایش قیمت مواد خام و تحریم ها و تورم و هدفمند کردن یارانه ها و کاهش تقاضا دلیلی شده برای اینکه کارخانجات بزرگ در خطر تعطیلی بیفتن که اشاره میکنیم چه کارخانجاتی، عمدتا اتومبیل سازی هست. و بعد جناب افغانی راه حل ها رو داده. بله. که من اجازه بفرمایید ازش بگذرم، چون در گزارش شورای عالی امنیت ملی به خامنه ای اینها خیلی خلاصه آمده. بله. بر اساس بنابراین این گزارش کارشناسی بانک مرکزی، شورای عالی امنیت ملی اومده و به اصطلاح یک گزارشی رو تهیه کرده در ستادی تحت عنوان ستاد تدابیر ویژه اقتصادی. بله. و تاریخش رو هم هموطنان عزیز میتونن ببینن تا
تاریخ 20 فروردین 1392 هستش، یعنی گزارش 14 فروردین منتشر شده، انقدر اهمیت داشته که به فاصله یک هفته 6 روز در واقع شورای عالی امنیت ملی اینو به اصطلاح جمع‌بندی کرده و ازش این گزارش رو بیرون کشیده و همونطور که می‌بینید در سمت راست کپی گرفتن ممنونشون دهنده سری بودن به اصطلاح مدارکی هستش که در این باره ارائه شده. و اما اجازه بدید ببینیم در برگیرنده چه نکاتی هستش. جناب افخاری یک ارزیابی خیلی کلی کرده که به نظر میرسه عناوین اصلی فصل‌های مختلف گزارش بانک مرکزی رو در خودش داره. بله. در درجه اول همونطور که فرمودید بانک‌ها رو اعلام می‌کنه که در حال ورشکستگی هستن و صرفاً به واسطه کمکی که بانک مرکزی داره بهشون ارائه میده دارن ادامه میدن. دوم اینکه عدم وجود منابع بودجهی بانک مرکزی باعث خواهد شدش که در یه جای بانک مرکزی دیگه نتونه به این بانک‌ها کمک بکنه و بنابراین ورشکستگیشون حالت خود بانک مرکزی دیگه نداره که بتونه به اینا کمک بده. بله. کاملا. بعد داریم تشدید تحریم‌ها رو که به اصطلاح ببخشید عدم دسترسی به ذخایر ارزی رو در خارج از کشور که عملا برمیگرده به اینکه واردات دچار ضربه خواهد شد. یعنی نمیتونن منزه کافی واردات داشته باشن و به خصوص در زمینه کالاهای اساسی. بله. بعد داره میگه که تشدید تحریم ها در همین سالی که درش هستیم سال 1392 فشاری رو که همکنون بر اقتصاد کشور هست افزایش خواهد داد و در نهایت صحبت میکنه از مسدود شدن کانال‌های خرید ارز و طلا که حاصلش این میشه که ارز نقدی در دست دولت بسیار کم باشه و به همین دلیله که داره میگه کاهش قابل ملاحظه ارزش ریال، چون در مقابلش پشتش چیزی نیستش و حاصلش این میشه که پول‌ها روی بیاره به مسکوکاتی مثل مسکوکات طلا بسازه. بعد داره ذکر میکنه به عنوان یک موردی که شما هم اشاره کردید اینکه آقا ما حتی کاغذ نداریم برای چاپ اسکناس، مواد اولیه اسکناس. بله. و یا اینکه بتونیم سکه ضرب بکنیم در ماهای آینده و در نهایت اینکه عملاً ما هیچ گونه کنترلی یا تسلطی بر افزایش قیمت‌ها در بازار نداریم. این جناب افخاری لیستی هستش که درباره بحران اقتصادی کشوره. صفحه دوم داره. بله. و اینجا می‌بینیم که این بار اومده روی جزئیات و اینکه برای تأمین کالاهای اساسی نیاز هستش به اون چیزی که خودشون میگفتن به اصطلاح ارز ترجیحی که میبایستی بتونن از طریقش گندم و گوشت و غیره و زالک رو تأمین بکنن و داره میگه که ما در تأمین منابع مالی اینها با مشکل مواجه هستیم. بعد داره ذکر میکنه در مورد این شرکت‌ها که شما گفتید به نظر میرسه که به خصوص شرکت‌های هواپیمایی، خودروسازی و انرژی در معرض ورشکستگی هستند که با خودش بیکار شدن بسیار گسترده کارگران رو به دنبال میاره. بعد نیست ذکر بکنیم جناب افخاری که فقط در صنایع خودروسازی اینطوری برآورد شده که کسانی که در خود صنایع و کارگاه‌های حاشیه‌ای به عنوان کارگاه قطع‌سازی مشغول به کار هستند چیزی بالغ بر 1,000,000 نفر هستش. بله. که بله. این میتونه با خودش چنین رقم بیکاری رو بیاره و بعد درآمد کشور از صدور نفت دائم داره کاهش پیدا میکنه و در نهایت حاصلش کسر بودجه عظیمی هستش که در سال 92 با اون مواجه هستن. بسیار خوب. این بحران‌های اقتصادی جناب افخاری در گزارش اینطور داره گفته میشه. من فقط میخوام یک سوالی رو پیش از این مطرح بکنم. میتونید یه اشاره‌ای به این کاهش درآمد نفتی که ذکر شدش بفرمایید که چقدر کاهش پیدا کرده؟ جناب افخاری اون چه که تا الان اعلام شده این هستش که در حال حاضر جمهوری اسلامی در بهترین شرایط قادر به صدور نزدیک به 800,000 بشکه نفت. بله. در حالی که این رقم در سال 1390 نزدیک 2,200,000 بشکه بوده. بنابراین به 1/3 کاهش پیدا کرده. درآمد ارزی در سال 90 چیزی حدود 110 میلیارد بوده. بنابراین در بهترین شرایط جمهوری اسلامی میتونه انتظار درآمدی حدود 30 تا 35 میلیارد دلار حاصل از صدور نفت رو داشته باشه، به شرط اینکه هنوز بتونه این 800,000 بشکه رو در روز صادر بکنه. و در صورتی که اشکالی به وجود بیاد که از مؤسسات آمریکایی پیش بینی کرده بود ممکنه درآمدش تا مرز 25 میلیارد دلار سقوط پیدا بکنه. ببینید خریداران عمده نفت ایران عبارتند از چین، هند، کره جنوبی،
ترکیه، تا حدی ژاپن. و در حال حاضر ژاپن که خرید خودش رو از 180 هزار بشکه به 8 هزار بشکه رسوند. هند هم اعلام کرده که تا سال آینده خرید خودش رو از ایران قطع خواهد کرد، به سمت عراق، ونزوئلا و عجمان میره. کره جنوبی هم همینطور. بنابراین عمده خریدار نفت ایران چینی ها خواهند بود که در بهترین شرایط از ایران حدود 350 هزار بشکه نفت بخرن. بنابراین من اعتقاد دارم که اگر همچین اتفاقی بیفته، یعنی کشورهایی مثل ترکیه، چین، عراق، ترکیه، هند، عراق و کره جنوبی و ژاپن از مارکت ایران خارج بشن، درآمد ایران به جای 800 هزار بشکه رو 350 هزار بشکه نفت باید حساب بله. کنه که زیر 17 میلیارد خواهد شد جناب. بنابراین خطرهای بسیار بزرگی دور سر جمهوری اسلامی میچرخه و دلیل تهیه این گزارش محرمانه و در بحران موضوع در ستاد مخصوص شورای عالی امنیت کشور این استش که اوضاع رو میخواد خیلی ساده برای یه عده در اونجا توضیح بده، برای یه عده که احتمال خیلی زیاد پیچیدگی ها اقتصاد هم نمیفهمن نمیدونن، برای این خیلی گزارش رو ساده ابتدایی کرده. بله ساده است. و اما جناب افتخاری، در یه جایی که دیگه نمیشه بیشتر از این روشن و ساده بیان کرد میاد روی پیامدها. بله. یعنی نتایجی که این بحران اقتصادی که داره توصیف میشه خواهد داشت و خیلی جالبه که بدونیم به راحتی داره بیان میکنه، این که ما به زودی بر سیستم بانکی تسلطی نخواهیم داشت و هراسی که وجود داره از این که مردم برای خارج نمودن پول خودشون به بانک ها هجوم بیارن و بانک ها در معرض خطر ورشکستگی قرار بگیرن. بنابراین ببینید این به صورت خیلی روشن داره بیان میکنه که بانک ها دارن میرن به سمت به نوعی میشه گفت ورشکسته شدن. از طرف دیگه صحبت از عدم توانایی تامین کالاهای اساسی هستش. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما خیلی زود ممکن است در تامین کالاهایی مثل برنج، گندم، گوشت با مشکل مواجه بشیم. عدم توانایی در تامین اونها. بعدیش سقوط ارزش ریاله که حالا باید ببینیم آیا جایی داره واقعا بیشتر از این هم سقوط بکنه یا نه. و در نهایت افزایش چشمگیر بیکاری و نرخ تورم. من یادم از تشنات خواهی در برنامه‌های متعددی ما با هم موضوع فروپاشی اقتصاد ایران رو مطرح می‌کردیم. به نظر می‌رسه که این شاخصاش باشه. بله جناب فنی، ببینید این چند موردی که این گزارش درش اشاره می‌کنه، اگر جلوی هر دانشجوی اقتصاد بذارید و بگید اینو ترجمه کن، میگه یعنی فروپاشی اقتصاد. بله. یعنی وقتی شما اعلام می‌کنید که افزایش چشمگیر بیکاری که الان 25 درصده یا افزایش چشمگیر نرخ تورم، تورمی که الان اعلام میکنه 85 درصده، خب بعد سقوط ارزش ریال، ریالی که امروز در مقابل دلار 3600 تومنه، بله، عدم توانایی در تامین کالای اساسی یعنی گوشت و مرغ و برنج و نان مردم دچار وقفه خواهد شد، خارج نمودن پول و خطر ورشکستگی بانک ها. بنابراین شما یه اقتصادی دارید که در اون مردم قرار هجوم ببرن به بانک ها. بله. بانک ها ورشکست بشن. در همین اقتصاد شما بیکاری فراوانی رو پیش بینی میکنید، علاوه بر 25 درصد نرخ بیکاری که دارید، تورم فوق العاده ای رو پیش بینی میکنید، علاوه بر 85 درصد تورم فعلی که دارید، سقوط ارزش پول ملی رو اعلام میکنید و میگید در این حال ما مواد اولیه مورد نیاز مردم، کالای اساسیشون هم نمیتونیم تامین بکنیم. این جناب فانی مفهومش فروپاشی اقتصادی که این بار بینندگان عزیز دقت بکنید دیگه نه در صحبت‌ها و تحلیل‌های نمیدونم نیویورک تایمز و واشنگتن پست و اینها، بلکه در گزارش خاصی که اول بانک مرکزی و بعد
ستاد تدبیرهای ویژه اقتصادی، همونطور که دیدید ستاد تدابیر ویژه اقتصادی وابسته به شورای عالی امنیت ملی کشور، یعنی بالاترین نهاد امنیتی نظام. این نهادی هستش که میبایستی خطرات جدی استراتژیک و ساختاری رو که نظام رو تهدید میکنه شناسایی بکنه، معرفی بکنه و براش راهکار پیدا بکنه. و اون الان داره بیان میکنه که ما بانک هامون در حال ورشکستگیه، این امکان وجود داره که مردم هجوم بیارن به بانک ها، این امکان هستش که دیگه نتونیم نیازهای اساسی رو مردم یا کالای اساسی رو تامین بکنیم، ارزش ریالمون داره از بین میره، و در نهایت اینکه بیکاری ممکن هستش که به شدت افزایش پیدا بکنه. این نتیجه گیریه که به عنوان پیامدهای بحران اقتصادی جناب افتخاری تابع اون مشکلات که برشمردیم داره میاد. حالا فکر کنم بخش جالب گزارش برگرده به جایی که دستورالعمل‌های اجرایی، راهکارهایی که حداقل در این شورای عالی امنیت کشور برای مقابله با مشکلات در نظر گرفته شده. از اون جایی که جناب افتخاری این راهکارها به گونه ای هستش که پیش بینی نمیشه در دوران احمدی نژاد حتی بتونن اونو کلید بزنن، تایید تدارک دیده شده برای به اصطلاح بلا فاصله پس از انتخابات ریاست جمهوری. بله. و از همینم شاید ما بتونیم یکی از اون پیست های قرائت چرایی انتخاب حسن روحانی رو به عنوان رئیس جمهور داشته باشیم که به این قسمت خواهیم پرداخت. اما اجازه بدید با هم ببینیم جناب افتخاری که این دستورالعمل های اجرایی چه هستش. جناب عالی لیستش رو در اختیار دارید درسته؟ بله، اگر کارگردان برنامه اینو بذارن خوبه که دوستان هم گام با ما باشن. ببینید برای راه حل چی میگه؟ میگه اولا این راه حل ها باید بلافاصله پس از انتخابات ریاست جمهوری بله، باشه. بله. چرا؟ حالا عرض میکنم. یک، میگه اعمال محدودیت شدید بر خارج نمودن سپرده های بانکی مشتریان. خب جناب افتخاری موافق هستید اینو یه ذره بازش بکنیم؟ بله بله، توضیح بله. بدیم. آیا من به عنوان یه غیر اقتصادشناس میخوام ببینم درست فهمیدم یا نه؟ جناب افتخاری این معنیش این هستش که من فردا روزی اگر برم به بانک و بگم که اون 15 میلیون تومانی رو یا نمیدونم 150 میلیون تومان پولی رو که در بانک داشتم به عنوان سپرده بهم بدید، ممکن هستش که محدودیتی برش باشه و ندن؟ ظاهرا اینطور میخوام بکنم. دقیقاً داره میگه اعمال محدودیت شدید. این اعمال محدودیت شدید میتونه از بخشنامه‌های داخلی بانک باشه. یعنی بانک مرکزی یا حتی مستقیم همین رو بدن به مسئولین بانک‌ها، بگن آقا کسی که میاد پول بگیره به راحتی بهش پول ندید. این میتونه بخشنامه باشه، میتونه قانون بشه. یعنی عمومیت پیدا کنه. بله، که بگن آقا در ماه شما بیشتر از مثلا نمیدونم 10,000 تومان یا 100,000 تومان یا 1 میلیون تومان نمیتونه از حسابتون برداشت کنه. برای عملا پول شما تو بانک بلوکه میشه. هر ماه در نهایت میتونید فرض بفرمایید 10% پولتون رو برید بگیرید. این بستگی داره. برای این حتما میتونن اعمال محدودیت بکنن برای اینکه شما برید پولتون. خب پس من به عنوان یک شهروند ایرانی آیا الان طبق این چیزی که داریم میبینیم در صورتی که این واقعیت داشته باشه و تحقق پیدا بکنه باید نگران این باشم که آیا میتونم دسترسی داشته باشم به پولم در بانک یا خیر؟ دسترسیتون محدود خواهد. محدود. نه اینکه چون نمیگه پولای مردم بکش. البته یه بخشی یه اشاره میکنه. ولی به طور کلی دسترسی شما به پول خودتون در بانک رو محدود میکنه. بسیار خوب. دومی موردش میگه وضع مالیات به میزان 20% بر سپردهای بانکی مشتریان. این جناب فنی خیلی بخوایم خودمونی بگیم میگه 20% پول مردم بردارید. بله، خودمونیش اینه. به اسم مالیات، به عنوان مالیات یا هر چیزی، میگه 20% پول مردمو بگید آقا این رفت با اجازهتون. خب آخه جناب قاری اینا از یه طرف از مردم به واسطه درآمدهاشون دارن مالیات میگیرن و قاعدتا پولی که من در بانک دارم پولی هستش که بعد از پرداخت مالیات برام مونده میبرم میذارم به عنوان سپرده در بانک. روی این هم یعنی مردم باید مالیات بدن دیگه؟ جناب فنی زمانی که وضع خرابه دیگه اینطوره دیگه. حتما دیدید پدری که معتاده و وضعش خرابه اون لحظه که احتیاج داره قلک بچه ها رو هم میشکنه میبره. بله بله. بله. مورد سوم میگه این کار رو، این مالیات رو، این 20% رو
از سپرده های شرکت ها و سازمان های دولتی و عمومی بر ندارید. اشاره میکنه به مدل قبرسی. مدل قبرسی مدلی است که حالا اسمش گذاشتن مدل قبرسی. حدود دو ماه پیش که قبرس دچار مشکلات اقتصادی شد، به توصیه بانک جهانی برای اینکه وام بدن بهشون، گفتن یکی از کارهایی که باید بکنید هستش که کسانی که بیش از 10,000 دلار و بالاتر در بانک ها پول دارن، در بانک های قبرس یه درصدی ازش رو بردارید. اگر من اشتباه نکنم در مورد قبرس 10% بود. گفتن 10% از پولا رو رفت با اجازتون مرخص شد. بنابراین کسانی که فرض کنید 100,000 دلار در حسابش داشت، فردا رفت و حسابش دید که 90,000 دلار شد. بسیار خوب. پس بر نگرانی های من شهروند ایرانی الان داره افزوده میشه که بعد از انتخابات ریاست جمهوری و آغاز به کار این ریاست جمهوری جدید، اینطوری که در این توصیه نامه اومده این استش که اول باید نگران این باشم که نمیتونم به تمام پولم دسترسی داشته باشم در بانک، دومی که یه بخشی از این رو باید اطمینان داشته باشم که شاید به عنوان مالیات برش دارن. روشن میگه 20%. 20%. و این البته برای مردم عادی است، برای شرکت های دولتی چنین خبری نیست. در مورد چیزه این محدودیت ها رو جناب بفنی، حالا برای اینکه این محدودیت هایی که اعمال میکنه مشکل برای نظام ایجاد نکنه، دستورالعمل داره باز. بله. که میرسیم بهش. بله. بله. خب این پس یه بخشی بود که به این ترتیب 20% از پولای مردم رو ما بکشیم بالا. 20% حدود 450 هزار میلیارد تومان که نقدینگی دست مردمه، 20%ش میشه 90 هزار میلیارد تومان. پس رقم شوخی نیست. یادتون باشه کل بدهی بانک ها رو، یعنی طلب بانک ها رو یا پولی که از بانک ها پریده رفته، 50,000 و 75,000 دونستیم 125 هزار میلیارد تومان. با این حرکت 20% اینا میخوان یک جا 90 هزار میلیاردشو از مردم پس بگیرن. برای این یه دی رفتن از بانک ها پول گرفتن، خوردن ندادن، یه دم دادن، مهم نیست. هر حسابی که تو بانک هست 20%شو بریم برداریم. تلافیشو سر مردم داریم. دیگه از راه‌های این که بخوان درآمد ایجاد کنن چیه؟ میگه که آقا مالیات بر صادرات غیر نفتی رو 50% اضافه کن. پسته، فرش، هر چی که تا حالا صادر می‌کردیم، هر چقدر که بود، از این به بعد درآمدی که حاصل شد 50% باید مالیات بدن. خب جناب فانی، این به نظر من فاتحه حتی صادرات غیر نفتی رو هم خواهد خوند، چون قیمت بسیار میره بالا، هزینه ها رو میبره بالا، قدرت رقابت رو از تاجر میگیره و نمیصرفه عملا که طرف بخواد صادر بکنه. بنابراین حالا ممکنه در کوتاه مدت یه چنگی بزنن به صادر کننده ها، بگن که، و یادتون باشه زمانی که اینو بخوان اجرا کنن عطف به مسابقه هم خواهن کرد، یعنی خواهن گفت که خب از اول سال 1392 هر کی هر صادراتی کرده باید اینقدر مالیات بده. بنابراین اینجوری دارن دست تو جیب یه عده از صادر کنندگان میکنن. دیگه چه موردی میگه؟ میگه اعمال محدودیت شدید بر فروش ارز به مردم و بازرگانان. این چیزی بود که ما میدونستیم خواهد شد به دلیل کمبود ارزی، ارز در اختیار مردم قرار ندید، خیلی کمتر میشه. بله. و اعمال محدودیت بیشتر برای خارج نمودن ارز از کشور. سعی کنید، یعنی داره میگه که کاری که باید بکنیم اینه که نه تنها کمتر ارز بدیم، تازه اونایی که ارز دارن میخوان از کشور خارجش کنن جلوش رو بگیریم. بله. یکی دیگه که به نظر من به اصطلاح شابیت این قضیه است، میگه افزایش نرخ ارز و اقدام به تقلیل حجم معاملات به نرخ بازار آزاد. بنابراین جناب فنی میگه زیاد جلوی بالا رفتن قیمت ارز رو بهتره بعد از انتخابات ریاست جمهوری نگیریم. قیمت بره بالا که ما به عنوان دارا بودن بالاترین منابع ارزی اینو اگه میخوایم بفروشیم به قیمت بالا بفروشیم. که پول دستمون بیاد. به عبارت دیگه تبدیل دلارها به منبع درآمد برای دولت. برای دولت. الان فرض بفرمایید دلار رو میدیم به بازرگان ها 2500 تومان. خب بعد که بکنیم 5000 تومان درآمد دولت دو برابر میره بالا. برابر میگه تو نظر مبارک مقام معظم باشه که بعد از انتخاب حاج حسن فریدون یکی از شاهکارهایی که خواهیم کرد اینه که نرخ ارز رو میبریم بالا. بله. سیورالی.
در بخش دوم ادامه این دستورالعمل‌های اجرایی رو می‌بینیم. بله. اگر کارگردان برنامه اینو بذارن ممنون. ادامه داره این راهکارها. بله. دیگه چیکار بکنیم؟ بازم اشاره میکنه حتما اینا باید بلافاصله پس از انتخابات ریاست جمهوری. بله. بشه. انجام مرحله دوم هدفمند کردن یارانه‌ها طبق تصمیمات جدید اتخاذ شده. هدفمند کردن یارانه یادتون باشه بحثی بود بین احمدی نژاد و مجلس. مجلس مخالفت میکرد، احمدی نژاد میگفت باید قیمت سوخت رو ببریم بالا که ازش درآمد ایجاد کنیم. احمدی نژاد میگفت از این درآمد که ایجاد کردیم بتونیم یارانه ها رو ببریم بالا. اینا میگن که خیلی خوبه اما یارانه ها رو نبر بالا لطفا. بنابراین ملاحظه میفهمید که وعده ای که داده شده این استش که در مرحله دوم باز قیمت سوخت بالا خواهد رفت اما هزینه های یا یارانه ها افزایش پیدا نکنه. این توصیه است که داره میشه. پس در واقع داره میگه که پول بیشتری از جیب مردم در بیاریم بدون اینکه از این طرف بخوایم پول بیشتری بهشون برگردونیم. همون پول قبلی رو بدیم ولی پول بیشتری ازشون که در برگیرنده به خصوص حامل های انرژی هست دیگه. فعلا بله حامل های انرژی. بله در فاز دوم فقط حامل های انرژی است فعلا. بعد میگه که همه اینا رو کردیم. یادتون باشه گفت آقا کالای اساسی وارد کردنش برای اون بسیار مشکل شده. چی کار کنیم؟ یکی از راهش این استش که سهمیه بندی کالای اساسی طبق رویه اتخاذ شده در جنگ تحمیلی کوپن به اقتصاد مبارک ایران برگردن. یعنی کالای اساسی رو از این بعد با کوپن توزیع بگیریم. بنابراین میزان تقاضا براش رو کم بکنیم چون تعیین میکنیم که هر کس چقدر میتونه برنج یا نون یا گوشت یا مرغ بگیرید. و حالا در حالی که داره از یه طرف میگه قیمتاشو میبریم بالا از یه طرف هم کوپنیش هم میکنه. قیمتای یا بهتره بگیم قیمت سوختو میبریم بالا. نه. قیمت سوخت که میره بالا طبیعیه که قیمت تمام شده تمام کالا میره بالا. ولی قیمت سوختو میبریم بالا از اون طرف یارانه ها رو تغییر نمیدیم. در مورد کالاهای اساسی میایم سهمیه بندی میکنیم با کوپن میدیم. یعنی که حالا در مورد قیمتش صحبت فکر نمیکنیم باشه که قیمت پایین نگه دارید. خود رسیدن اینکه یک کسی بتونه بخره مثلا به خاطر حجم میشه جناب. بله باید. که مثلا یه نفر بدونه در ما مثلا فرض بکنید 1 کیلو شکر گیرش میاد. حالا قیمتش ممکنه بالا هم باشه ولی پیشش دیگه چه موردی اضافه میکنه؟ یادتون باشه تو بخش افزایش درآمدهای دولت هستیم. بله. میگه افزایش مالیات به ارزش افزوده به صورت تدریجی از 15% تا همینطور تا آخر سال جاری. پس 15% به مالیات ها اضافه بکنیم. بخش ارزش افزوده جناب فنی بیشتر کار دلالی هست. اسمشو گذاشتن ارزش افزوده. بله. یعنی اینکه بهتره بگیم از این به بعد بازرگان ها کسانی که خرده فروشی و عمده فروشی میکنن اینها باید برن و مالیات اضافه بدن. بله. بعد پیشنهاد میکنه تشدید کاهش واردات من جمله واردات کالای اساسی و مواد اولیه. پول که نداریم بنابراین یکی از راهاش این هستش که تا میتونیم کالای اساسی رو کمتر وارد بکنیم. دولتی این خیلی جالبه دولتی سازی شرکت های خصوصی به خصوص شرکت های صاحب سرمایه ارزی. بنابراین شرکت های خصوصی که دارای درآمدهای ارزی هستن مثلا بعضی از شرکت‌های ساختمانی هستن در ایران جناب فنی مال بخش خصوصی هم پروژه‌های بزرگ ارزی چه در داخل و چه در خارج از کشور رو گرفتن. اینها با عزتون باید بیان در خدمت مقام معظم قرار. خب این دقیقاً عکس جریان خصوصی سازی دیگه. عکس جریان خصوصی برد. فقط جاهایی رو که خوب سرمایه ارزی دارن شناسایی میکنن میرن دولتیش میکنن که بتونن سرمایه‌شو عملاً در اختیار بگیرن چون ندارن. یادتون باشه اون مثال آدم معتاد و قلنک بچه. بله. دریافت مجوز جهت انتشار هر گونه اطلاعات اقتصادی در زمینه بیکاری و تورم. یعنی کسی اجازه نداره در این مورد صحبت کنه مگر مجوز بگیره بعد بیاد حرف بزنه. بنابراین دیگه کسی نباید بیاد بگه آقا بیکاری 85% همون روی 31% تا آخر عمرمون بمونیم. بله. یعنی در واقع فقر و کمبود و گرسنگی و غیر ازالک و اینا رو خواهیم داشت اما کسی حق نداره حرفشو نزن. بسیار عالی. جفت خوری در یه جایی از این گزارش میرسیم به اصطلاح به اون همچین نقطه شیرینش. اینا که عبارت است از مسائل مشکلات اقتصادی رو که حل کردن
میان حالا روی تدارکات انتظامی و امنیتی لازمه جهت اعمال تدابیر فوق. بله. یعنی اگر قرار باشه این شاهکارهای اقتصادی رو که لیستش رو برشمردیم پیاده بکنیم و بر سر مردم بیاریم، خب این احتمالاً با واکنش مواجه بشه دیگه. بله. ها؟ و بتونه برای ما دردسرساز باشه. بنابراین خوبه که از الان به فکرش باشیم. در همه جای دنیا به اصطلاح برای مشکل اقتصادی دنبال راه حل اقتصادی هستن، حضرات برای مشکلات اقتصادی خودشون به دنبال راهکارهای انتظامی و امنیتی هستن. یا هر تصمیم اقتصادی اینها نتیجه بلافاصلش درگیری با مردم. اینو میدونن حداقل که جامعه قرار است به واسطه این پیشنهادات بسیار درخشان با اینها درگیر بشه. خب پس چه کار میکنیم؟ جناب افتخاری ببینید چقدر واقعا هوشمندانه در اطراف بانک ها، صرافی ها و دستگاه های خودپرداز نیروهای انتظامی مستقر میکنیم. بله. که فراوونه نیروی انتظامی. نیروی انتظامیه. بنابراین اگر مثلا عرض میکنم مردم متوجه شدن که بانک ها قرار هست سپرده های اونها رو نپردازن، بله، محدودیت اعمال بکنن، و یا اینکه قرار یه دفعه 20% از سپرده ها رو به اسم مالیات بالا بکشن و بنابراین نگران بشن بخوام برن به سمت اینکه از بانک ها پولاشون رو بیرون بکشن، ممکنه سبب هرج و مرج بشه، و یا اینکه برن صف بکشن جلوی دستگاه های خودپرداز، دستگاه های اتوماتیک. در این صورت ما نیروی انتظامی رو بهتره که از الان پیش بینی بکنیم اونجاها مستقر در خدمتشون باشن. بسیار خوب. از طرف دیگه حالا در نظر بگیرید جناب افتخاری که از در یه جایی میگن که ما وضعیت بانک هامون در چه وضعیه، در حال ورشکستگی هستن، و بعد راهکار ورشکستگی رو در این پیدا کردن که خب اگه ما مأمور بذاریم دور بانک نمیذاریم مردم بیان پولاشون رو بگیرن. بله. و به این ترتیب پولا رو میتونیم نگه داریم و ورشکست نشیم. واقعا که نبوغ به کجا ختم میشه. دوم، تهیه برنامه اضطراری جهت مقابله با هجوم مردم به بانک ها. بله. این جناب افتخاری از اون مواردیه که به نظر من یادم هستش که چند ماه پیش در گزارش ها و فیلم های خبری که داشتیم این اتفاقا در کشوری که اینا ازش به عنوان مدل قبرس اینا میبرن، یعنی قبرس، این اتفاق افتاد. بله، بله. یعنی مردم هجوم آوردن به سمت بانک ها و دولت قبرس از حد اکثر نیروها که حتی صحبت از این بود ممکنه به کار به نیروهای ارتش کشیده بشه استفاده کردش که بتونه مردم رو پس بزنه که نیان سراغ بانک ها. چون اگر میرفتن مردم و پولاشون از بانک ها میکشیدن، دولت مجبور بود به طور رسمی اعلام ورشکستگی بکنه. بله. یعنی بانک ها در واقع بعد این کارو میکردن. بنابراین اینا هم دارن پیش بینی میکنن که ما مراقب باشیم. سوم، تهیه برنامه اضطراری جهت سپردن مسئولیت اداره سیستم بانکی به چه نیرویی؟ نیرویی که حتما قابلیت این کار رو داره، سپاه پاسداران. بله. حالا شما تصور کنید جناب افتخاری که مدیران بانک و رؤسای بانک ها احتمالاً تغییر بکنن و به جاشون پاسدار گذاشته بشه، چون میدونید دیگه الان مثلا در دانشگاه بعد از 88 که به مشکل برخورد کردن اومدن رؤسای دانشگاه ها رو از حوزه علمیه گذاشتن. بله. استادان دانشگاه رو از دانشگاه امام صادق سپاه گذاشتن و یا به قول خودشون استادان بسیجی گذاشتن و به این ترتیب مشکل دانشگاه ها رو با سلام و صلوات حل و فصل کردن. الان هم دارن پیش بینی میکنن که بانک ها رو به دست سپاه پاسداران بسپرن و مشکلش حل بشه. این از همه جالب تر جناب افتخاری، دستگیری و جلب صرافان متخلف. بله، هر کسی که خارج از سیستم اینا عمل بکنه برن دستگیر بکنن. و احتمالاً یادتون باشه همین چند وقت پیش که قیمت دلار بالا رفته بود، چند ماه پیش یادتون باشه تهدید به اعدام کردن. بله. آقای اینا جمشید بسم الله و اینا رو بله. این وسط بگیرن پولاشون هم بکشن. بله. این جمشید بسم الله است که احتمالاً پشت این داستانه و حضرات خیلی بهش حساسن. و در نهایت تشدید نظارت و بازرسی در فرودگاه ها جهت جلوگیری از خارج شدن ارز از کشور. بله. جناب افتخاری این مورد آخر به نظر من یه مقدار بوداره، دقت داشته باشیم. ما میدونیم که حجم بالای ارز الان در داخل کشور یه بخش کوچکیشه که به اصطلاح و اونم به صورت خیلی پراکنده که در اختیار اکثریت مردم هستش. بخش عمده ای از این ارز به معنی دلار و پولهای واحدهای خارجی در دست کسانی که از دور یا از نزدیک وابسته به خود اینا هستن و الان ما خبراشو داریم. بینندگان گرامی باید بدونن که ما اطلاعاتشو داریم در مورد سیل آدم‌های رژیمی که ما می‌دونیم آدم‌های رژیمی هستن که جناب افتخاری
راه افتادن به سمت مقصدهایی مثل ایالات متحده آمریکا، کانادا و اتحادیه اروپا و به راحتی و به راحتی میان اینجا و مثلا عرض میکنم خونه ها و ویله های بسیار گرانی رو خریداری میکنن. حتما اطلاع دارید. بله، مثلا در سان دیگو الان حتی در بین خود ریل استیت ایجنت ها هم صحبت است که یه تعداد ایرانی بسیار پولدار که اکثرا هم محجبه هستن در مناطق ثروتمند نشین سان دیگو دارن خونه های چند میلیون دلاری میخرن. بله بله، این به همه خاطر میخوام عرض بکنم که خروج کلان ارز از فرودگاه ها و معابر مرزی به احتمال خیلی زیاد بوی این رو داره میده که بخش ثروتمند جامعه که ما میدونیم در داخل نظام جمهوری اسلامی از دور یا از نزدیک پیوند با خود رژیم هم دارن، پیوند با نظام دارن، نگران شدن، به معنی خاص کلمه نگران شدن و در حال خارج کردن ثروت‌هاشون در قالب ارز هستن که من فکر کنم این مورد بیشتر از اون چیزی که این باشه که من بخوام حالا یه دو تا 100 دلاری تو جیبم اضافه بر اون چیزی که باید گذاشته باشم اونو بخوان پیدا بکنن، باید صحبت از این خروج کلان ارز به اصطلاح بوده باشه. به هر حال جهت جلوگیری از خارج شدن از کشور، ملاحظه بفرمایید که بخشی از ثروتمندان داخل کشور همچنین با این نظام هم نظر خوبی ندارن، ولی ترجیح میدن این نظام باشه چون اونا دارن غارت میکنن. بله. اما به محض اینکه اونا احساس خطر بکنن، جناب افغانی مطمئن باشید که زندگی رو ور میدارن و از اون کشور میخوان فرار بکنن. همینجاست که من میخوام عرض بکنم که حباب مسکن هم خواهد ترکید، برای اینکه بخش های عظیمی از این آدم های ثروتمند مثل پزشکا، پزشکای متخصص البته، صاحبان بیمارستان ها و اینها، اینها جناب افغانی پول اضافی رو آوردن در بخش مسکن سرمایه‌گذاری بله. کردن به محض اینکه احساس بکنن، یا این برنامه‌ای که ما الان داریم و این خبرهایی که عنوان شد جنبه واقعی به خودش بگیره که احتمالاً در مرداد و شهریور ما این رو خواهیم دید، یک اتفاقات عجیبی رو ما در درون جامعه ثروتمند ایران خواهیم داشت. بله. بسیار خوب جناب افغانی، از اونجایی که وقتمون در حال اتمام هست من میخوام دو کار بکنیم اگر موافق باشید. یکی، شما در ابتدای برنامه اشاره کردید به رسمی بودن به اصطلاح این سند، که من فکر کنم بد نیستش این سند اصلی رو که ما امروز مورد بحث میخوایم قرار بدیم معرفی بکنیم. از بعد از اینکه این گزارش از شورای عالی امنیت رفته به بیت رهبری، اونجا مورد بررسی قرار گرفته، دفتر بیت رهبری همونطوری که میتونیم ببینیم دفتر مقام معظم رهبری، بله، با سندی که به نظر میرسه سند سری باشه اومده جناب افتخاری و یک سری از راهکارها رو که در برگیرنده همون نکاتی است که گفتیم اینها رو آورده و به صورت خیلی مشخص و در قالب یک دستورالعمل اعلام کرده به گیرندگانی که افراد و مقام‌هایی هستند که بسیار مهمه. من اجازه میخوام بریم روی لیست گیرندگان برای اینکه بتونیم ببینیم اینها کیا هستن. بله، ببینید جناب فنی، از همین لیست گیرندگان میشه متوجه شد که موضوع یا این مدارک کاملا درسته. چرا؟ ما خب از این مدارک جعلی کم ندیدیم که یه عده‌ای به هر دلیلی ساختن فرستادن، ولی اولا هیچ وقت ادبیاتش اینگونه نبوده. این ادبیات مشخص در درون نظام جمهوری اسلامی دولتیه. دوم این که معمولا گیرندگان رو اگر دقت کرده باشید اونقدر مسخره میذارن که معلوم میشه که این مثلا واقعیت نداره. بله. در این مورد خاص شما دقت بفرمایید، کسانی که در اون جلسه شورای عالی امنیتی کشور بودن و گزارش رو خوندن این رو تصویب کردن به اطلاع خامنه‌ای رسوندن، حالا خامنه‌ای داره دستور اجرایی میده. دقت بفرمایید به کیا میده. یک، محمد رضا رحیمی معاون اول رئیس جمهور. بله. برای کار اجرایی باید بکنه بسیار، و رئیس ستاد تدابیر ویژه اقتصادی. بله. دو، آقای محمود بهمنی رئیس کل بانک مرکزی طبیعی است. سه، آقای حسینی وزیر امور اقتصاد و دارایی. چهار، آقای حسین مهراب دبیر محترم کمیته ویژه اقتصادی شورای عالی امنیت کشور. پنج،
جناب آقای دکتر خالدی معاون محترم اقتصادی و فناوری دبیرخانه ستاد تدابیر ویژه اقتصادی. ببینید این گزارشی که شما بهش اشاره کردین بله. نگاه کنید زیرش نوشته ستاد تدابیر ویژه اقتصادی مال بله. شورای عالی امنیتی بله. کشور، همونی که قبلا داشتیم بله. نشون میدادیم. الان ملاحظه میفهمید رونوشت برای آقای خالدی، جناب آقای خالدی رو شاید هیچ کس یا خیلی کم میشناسن بله. بنابراین اگر این یه چیز ساختگی باشه، و من ممنون میشم که بله، این آقای دکتر احمد خالدیه که سمت قبلی ایشون معاون بازرگانی وزارت نفت بوده. اینم حکم آقای احمد خالدیه توسط وزیر سابق نفت میرکاظمی بله. ببینید این از اون چهرهایی است که هر کسی نمیشناسه بله. و به دلایلی من ایشون رو میشناسم. بنابراین میخوام عرض بکنم که اگر این توسط یه آدم بیکاره‌ای نشسته شده بود و طراحی شده بود، چون در آوردن این آرم ها و این سربرگ ها بله. کار خیلی سختی نیست بله. اما بیان این ادبیات و دقت بفرمایید، ارتباط دادن این گزارشات به هم و این گزارشات جالبیش اینه که جناب فانی کاملا درسته بله. یعنی موردی نیست که شما در این نگاه کنید و بگید نه اینو دیگه داره اقرار میکنه، عددا خیلی مثلا خیلی پرته بله. و بعد ملاحظه بفرمایید این گزارش یک آدم معمولی نیست، این گزارش یک اقتصاددانه، گزارش کارشناسیه، کارشناسانه است بله. و آمدنش و خلاصه شدنش در دستور عمل اجرای شورای عالی امنیت ملی هم یک کار حرفه‌ای است بله. یعنی یک گزارش 8 صفحه‌ای رو در 2 صفحه 3 صفحه تبدیل کردن کار باز کار حرفه‌ای شده. و بعد این دستوری که از طرف دفتر خامنه‌ای به کسانی که باید اجرا بکنن داده شده هم جناب افغانی تقریبا همین گزارشه، باز خلاصه شده شه بله. ولی عکس العمل کاملا ببخشید دستور عمل کاملا روشن و موجزی داره میده که اگه موافق باشید بررسیش بکنید بله. برگردیم به صفحه اول اگه موافق بله. ببینید ما چیزی که در اختیار داریم به عنوان به اصطلاح از طرف دفتر رهبری گفته شده، جناب خالی در برگیرنده نکاتی هستش که شورای عالی امنیت ملی اون ستاد تدابیر ویژه اقتصادی توصیه کرده بله. و دفتر رهبری اونها رو بازگیری کرده و آورده، فقط به صورت خیلی مشخص‌تره و مثلا عرض می‌کنم در مورد محدودیت ارز که اونجا آورده شده بود اینجا رقم‌هاش هم ذکر میشه بله، گفته تا این حد مثلا بله، 1000 دلار برای هر فرد در فرودگاه‌ها، 500 دلار گذرگاه‌های زمینی به طور بله. مثال، یا در اونجایی که میگه ما کالاهای اساسی رو سهمیه بندی میکنیم اینجا دیگه تعریف میکنه که چیه، برنج، شکر، گندم و آرده بله. مثلا اینا هستش. و به همین ترتیب وقتی که میگه مثلا تشدید کاهش واردات کالاهای اساسی حوزه های اقتصادی رو که از کجا باید کمتر وارد بشه مشخص میکنه، افزایش مالیاتی که پیش بینی کرده بودن تا آخر سال رو داره میگه که ابتدا 10% و بعد میریم به سمت 15%، و یا اینکه در جایی که صحبت از تدابیر ویژه هستش برای به اصطلاح جلوگیری از اغتشاشات داره به خوبی ذکر میکنه که همه اینها میبایستی با همکاری سپاه پاسداران صورت بگیره که کاملا معلومه قرار هستش جنبه امنیتی رو بسپره به دست کی؟ به دست سپاه، ولذا این رو ما میتونیم به عنوان یک دستورالعمل اجرایی فرض کنیم. جناب خالی در انتهای برنامه بر اساس این گزارش برای بینندگان این برنامه که شهروندان عادی سرزمینمون هستن، اگر بخواید یکی دو تا توصیه داشته باشید به عنوان یک کارشناس اقتصادی برای اینکه فردا روزی خودشون رو به عنوان مال باخته در مقابل یک همچین بساطی نبینن، بفرمایید چه توصیه هایی دارید؟ اون روشنه، برای اینکه اینا میگن که محدودیت اعمال بکنیم راجع به گرفتن پول گرفتن مردم از بانک ها و 20% را هم مالیات بگیریم بله. برابر این ساده ترین راه این هستش که بره آدم پولشو پس بگیره از بانک، هر چه سریعتر بهتر. دوم میگه بعدن که انتخابات تموم شد و این شادی و جشن تمام شد چیکار بکنید؟ نرخ ارز رو بالا ببرید. برابر این ریالمو چیکار بکنم؟ برید تا میتونید دلار. یا دلار یا طلا بخرید بله. دیگه چی میگه؟ میگه کالاهای اساسی
سهمیه بندی کنید، کوپونیش کنید، نداریم بدیم. خب اگر توانش رو دارید برای خودتون کالای اساسی تهیه بکنید. حداقل این سه مورد رو میشه همه اجرا بکنن. پولشون از بانک هر چه سریعتر بعد پس بگیرن، تبدیل بکنن به کالایی که ارزشمنده مثل ارز خارجی و مثل طلا و عمدتاً طلا. و سوم اینکه اگر توانایی دارن مواد غذایی برای خودشون تهیه کنن، عنوان ذخیره غذایی داشته باشن. هموطنان عزیز بدونید که همونطوری که ما در بحث‌های گذشته هم مطرح کردیم، به واسطه گره در پرونده هسته‌ای احتمال تشدید تحریم‌ها وجود داره و این چیزهایی که می‌بینید در واقع نشون دهنده این است که رژیم خودش رو داره آماده می‌کنه برای رویارویی سفت و سخت پیرامون پرونده هسته‌ای، عدم عقب نشینی، بنابراین احتمال بسیار بالای افزایش تحریم‌ها و به هم ریختن اوضاع احوال اقتصادی. پس هموطنان عزیز این رو جدی بگیرید، به هر حال قضاوت شما به خودتون میسپاریم. وظیفه ما در این رسانه اطلاع رسانی، آگاهی رسانی و ارائه تحلیل هستش در این زمینه و از این پس موضوعات مهم رو در قالب برنامه ویژه خدمت شما ارائه خواهیم داد. جناب قاری بسیار سپاسگزارم، به همراه شما بدرود میگیم به بینندگان گرامی تلویزیون اندیشه. بدرود. علاقه‌مند به کسب درآمد بیشتر هستید؟ آیا علاقه دارید کار و حرفه شما مورد توجه افراد بیشماری قرار بگیره؟